اینو حتما شنیدی که میگن مقاومت این قطعه 100 ohmه، ولی روی این بلندگو میگن ایمپیدنسش 8 ohmه. خب مگه نه اینکه هر دوتاشون واحدشون ohmه؟ پس فرقشون چیه دقیقاً؟ مقاومت یا همون رزیستنس یک مانع ساده جلوی عبور جریان مستقیم یا همون DC هست. مثلا اگه یک ولتاژ رو به مقاومت وصل کنیم فقط مقدار جریان کم میشه. همین، نه فاز داریم، نه زاویه، نه هیچ دردسر. اما وقتی جریان متناوب یا AC وارد میشه ماجرا کمی پیچیده تره. اینجا دیگه ولتاژ و جریان همزمان بالا و پایین نمیرن، یکی همیشه از اون یکی عقب‌تره یا جلوتر. اینجاست که پای خازن و سلف وسط میاد. در خازن جریان همیشه یک قدم از ولتاژ جلوتره، چون خازن زود شارژ و دشارژ میشه. اما تو سلف برعکسه، ولتاژ جلوتر از جریانه، چون سیمپیچ یه جور مقاومت مغناطیسی در برابر تغییر جریان نشون میده. در واقع هر کدوم باعث یه جور تأخیر یا تقدم بین ولتاژ و جریان میشن. حالا وقتی تو یک مدار مقاومت، خازن و سلف با هم وجود دارن، رفتار کلی مدار در برابر جریان متناوب دیگه فقط مقاومت نیست. به این رفتار ترکیبی میگن ایمپیدنس و با حرف Z نشونش میدن. در واقع ایمپیدنس یعنی مقاومت کلی مدار در برابر AC. اینجا قسمت JX که میبینی همون چیزیه که بهش میگن بخش فازی یا زاویه‌ای، چون نشون میده بین ولتاژ و جریان یک زاویه یا اختلاف زمان وجود داره. حرف R همون بخش واقعیه، یعنی همون مقاومت خالص، ولی JX اون بخشیه که اختلاف فاز بین ولتاژ و جریان رو نشون میده. مهندسا بهش میگن بخش موهومی، ولی واقعی تر از اونیه که فکر میکنی، فقط جهتش با مقاومت فرق داره. مثلا همین بلندگو رو نگاه کن، روش نوشته 8 اوم، ولی اون 8 اوم مقاومت خالص نیست، اون عدد در واقع ایمپیدنسش هست، چون داخل بلندگو سیمپیچ و حتی خازن وجود داره که باعث اختلاف فاز بین ولتاژ و جریان میشه. از نظر الکتریکی بلندگو فقط یک مقاومت ساده نیست، چون سیمپیچ خاصیت سلفی داره، اما در عمل بین سیمپیچ و قطعات فلزی اطرافش یک فاصله هوایی وجود داره که باعث میشه یک ظرفیت خازنی خیلی کوچیک هم شکل بگیره. برای همین در فرکانس‌های پایین بلندگو بیشتر رفتار سلفی داره، ولی در فرکانس‌های بالا اون ظرفیت خازنی خودش رو نشون میده و بلندگو تا حدی رفتار خازنی پیدا میکنه. در مدار DC فقط مقاومت، ولی در مدار AC ایمپیدنس داریم که ترکیبی از مقاومت و بخش فازیه. هر دو با واحد اوم سنجیده میشن، ولی معنیشون کاملا متفاوته. هر ایمپیدنسی یه جور مقاومت داره، اما هر مقاومتی ایمپیدنس نیست.